تصور کن عاشق مردی شدی که فکر میکنی تمام دنیاته. مردی که همسرته، تکیهگاهته و حتی جای خالی پدرت رو برات پر کرده. اما یه روز میفهمی که اون با نزدیکترین کس بهت خیانت کرده. این داستان منه، داستانی از عشق، خیانت و مبارزه برای نگه داشتن خانواده‌ام. اما آیا میتونستم ببخشم؟ آیا میتونستم آبروی خانواده‌ام رو حفظ کنم؟ تا آخر این کلیپ با من بمونید تا ببینید چطور با قلب شکستم برای حفظ زندگیم جنگیدم و آیا موفق شدم یا نه؟ زمانی که دستش برام رو شد، تصوراتم نسبت به اون کلا رنگ نابودی به خودش گرفت و اونجا بهم ثابت شد که آدما میتونن عاشقانه توی چشمات زل بزنن و با حرفای زیبا هوش از سرت ببرن. اما در عین حال هم بهت خیانت کنن و درست عین یه توتی همون حرفایی که تو رو سر حال می آورد برای خیلی دیگه از خانوما تکرار و بازگو کنن. همسرم سعید همون مرد رویاهایی بود که تو مجردی قبل از خواب بهش فکر می‌کردم. اون از 10 نمره 100 رو می‌گرفت و از هر لحاظ بی‌نظیر و پرفکت بود. بهم توجه می‌کرد، حتی بیشتر از خودش، و همیشه توی هر جمعی احترام من رو داشت و هرگز از گل نازک‌تر چیزی نثارم نمی‌کرد. پدرم رو تو سن خیلی کم از دست داده بودم و تا قبل از اومدن سعید به زندگیم جای خالی پدرم همیشه درست عین تیر وسط قلبم عمل می کرد. سعید حالا علاوه بر این که مرد خونه و همسر من بود برام پدری می کرد و کنارش حس و حال یه بچه رو داشتم که بدجوری بابایی بود و هر از گاهی هم شیطونی می کرد. از سعید 2 گل دختر داشتم که فاصله سنی چندان زیادی با هم نداشتن. دختر بزرگم ستاره 14 سالش بود و فاطمه هم 9 سالش بود. سعید می گفت حالا من 3 دختر دارم که باید این عشق و محبت رو فدای هر 3 بکنم. و میزان محبتش به من بیشتر بود. چون چند باری به زبون آورده بود که دختر مال مردمه و یکم که هیکل به هم بزنن خواستگارا در خونه صف میکشن و یه وقت به خودت میای و میبینی دخترا رو بردن و من و تو تنها موندیم. میگفت در آخر من و توییم که واسه هم میمونیم و همدم و مونس تنهایی هم میشیم. حرفاش قشنگ بود، اونقدر زیاد که من روی مدت کوتاه مجنون خودش کرد و از شدت این عشق داشتم جولان میدادم و وقتی به نبود سعید فکر میکردم حس جنون بهم دست میداد و بی هوا اشک از چشمم راه میگرفت. شناگر ماهری بود، اما درست زمانی که دور از چشم من دل به دریا زد و زیرابی میرفت دستش برام رو شد و اونجا بود که فهمیدم خیلی چیزا به زیبایی اون چیزی که به نمایش میذارن نیستن و همیشه یه جای کار میلنگه. خواهر مجردم محبوبه، محرم و مرهم راز من بود. وقتی خوشبختی و عشق و علاقه من به شوهرم و دید با اون رو هم ریخت و انگار خوشی من بدجور آتیشش میزد. سعید در حین خیانتش بازم هوای منو داشت و حتی درصدی از محبتش به من کم نشد که هنوز هم برای من سواله که به قول خودش با اون شدت علاقه‌ای که به من داره چرا زیر پاش خالی شد و سمت یه زن دیگه رفت. اونم زنی که همخون من بود و اونقدر به من وابسته بود که در هفته حداقل 4 روزشو خونه ما میگذروند و کنار من روزو به شب میرسوند. انگار خدا میخواست به من بفهمونه که دور و برم چه خبره و اونقدرام که خیال میکردم سعید پاک و درستکار نبود. فهمیدن این موضوع به قدر سنگینی یک کوه به من فشار آورد و بعد جور حالمو بد کرد. طوری که به درجه از عصبانیت و نفرت رسیده بودم که میخواستم چمدون دست بگیرم و قید خونه و زندگی و مردی که خیال میکردم بدون اون نمیتونم زندگی بکنم رو برای همیشه بزنم و پیش مادرم برگردم. اما سعید مانع این موضوع شد و حتی برای نگه داشتن من غرور مردانش رو زیر پا گذاشت و شروع به گریه کرد و گفت هیچ کس جای من رو نمیتونه برای اون بگیره و اگر پاش لغزید و سبب شد عشقی که به من داشته رو با کس دیگه سهیم بشه مقصرش محبوبه بوده و اون انقدر دورش گشته که در نهایت با مزه ریختن و اشوه‌گری اون رو به سمت خودش کشونده. سعید میگفت تمام این مدت از شدت عذاب وجدان دلش میخواسته زمین دهن واکنه و اون رو ببلعه
و کلی حرف دیگه که مثل همیشه من رو از خر شیطون پایین آورد و سر عقل آورد. کمی که با خودم فکر کردم دیدم نه من اون دختر 18 ساله قدیمم و نه شرایط زندگیمون مثل 25 سال پیشه. برام خیلی سخت بود، اما من آدم بخششی بودم و پدرم همیشه میگفت که نذار کینه و دورویی قلب تو سیاه و کدر کنه و همیشه از من بزرگی میخواست. با اینکه سعید با این کارش لطمه خیلی بزرگی به روح و روانم وارد کرد، اما از تقصیرش گذشتم و به خاطر بچه‌هامم که شده از اتفاقی که بین اون و خواهرم افتاده بود دم نزدم و این راز رو توی دلم چال کردم و با خودم گفتم که این حرف رو همراه هم به قبرستون و سینه خاک میبرم. گذشت و گذشت و حالا کم کم حس تنفری که نسبت به سعید پیدا کرده بودم داشت از بین میرفت و زندگیمون به روال قدیم برمیگشت. تا اینکه حرف سعید و محبوبه توسط چند تا از زنای فامیل به گوشم رسید. نمیدونم این حرف از کجا بلند شده بود و کی منبع پخش این خبر بود. اما خب برای حفظ آبروی خودمونم که شده کلی با زنای فامیل دعوا کردم و میگفتم که این وصله ها به خانواده ما نمیچسبه و من و سعید یه زندگی فوق‌العاده عالی و پر از آرامش داریم و هیچ وقت با حرفهای اونا قرار نیست از هم بپاشه و بهتره انقدر دو به هم زنی نکنن. دوستای عزیز، اگر تا الان از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده. این موضوع رو هم هرگز به روی خواهرم نیاوردم، اما اون دیگه به خونمون نیومد و با حرکاتش داره یه جورایی به فامیل میفهمونه که این قضیه واقعیت داره و یه خبریه. چند دفعه از اون خواستم تا به این رفتارش خاتمه بده و چشم روی گذشته ببنده و مثل قدیم که 24 ساعت خونه ما پلاس بود بازم رفت و آمدش رو ادامه بده. اما اون یه گوشش در و یه گوشش دروازه است و میگه تو خونه‌ای که شخصی مثل سعید توشه هرگز پاشو نمیذاره و یه جوری برخورد میکنه که انگار من خیانت کردم و این گند رو من به بار آوردم. خواهرم کلاً توی جمع فامیلی حتی به سعید نگاه هم نمیکنه و زنای فامیلم که حسابی هر دوی اونا رو زیر ذره‌بین قرار دادن. بازم شروع به خاله زنک بازی کردن و دارن بازم من رو نسبت به زندگیم و شوهرم دلسرد میکنن. این حرفا تمومی ندارن و حتی حالا که خواهرم با یه مرد غریبه نامزد کرده بازم پشت اون قصه میبافن و میدونم که این حرفا رو هم در نهایت به گوش شوهر محبوبه میرسونن و قصدشون از این کار تنها فساده و بالاخره کاری میکنن که دامادمون محبوبه رو ول کنه و کمر به آبروریزی از ما بستن. خواهرم هفته بعد عقدشه، اما سعید از همین حالا میگه که عمرن تو جشنش نمیاد و از این بابت که قسم سفت و سخت خورده که دیگه بهش اصرار نکنم و بذارم توی حال خودش باشه. هیچ کدوم از اونا منو درک نمیکنن. من زن بسیار آبروداری هستم و یه عمر به خاطر حرف مردمم که شده پامو کج نذاشتم و اگه مردم با وجود خورشید تو آسمون مدعی میشدن که شبه، من روی حرفشون چیزی نمیگفتم. چرا که از قضاوت و حرفای خانمانسوزشون به شدت وحشت دارم و میدونم یه حرف منفی از جانب اونا چقدر میتونه روی روان و روحیه لطیف و زندگیم تأثیر بذاره. فقط دنبال یه راه هستم که به فامیل ثابت کنم که اون طوریم که فکر میکنن نیست. اما نه محبوبه و نه سعید من رو تو این راه همراهی نمی‌کنن و با این حرکات ضایع باعث میشن تا حرفای پشت سرشون شدت بگیره و پشت سرمون بد و بیراه بگن. ازتون خواهش میکنم که کمکم کنید و بگید که چطور سعید و محبوبه رو قانع کنم تا بلکه این فامیل دست از سر من و زندگیم بردارن. چرا که حرفاشون عین خوره داره منو میخوره و بدجور ذهنمو درگیر کرده، طوری که اصلاً هوش و حواسم سر جاش نیست و دل و دماغ انجام هیچ کاری رو ندارم. میخوام هر طوری شده اونا رو تو عمل انجام شده قرار بدم، اما راهشو بلد نیستم. حالا دست به دامن شما شدم تا با هم فکری هم یه راه درست و گیرا جلوی پام بذارید. دوستای گلم، برای شنیدن یه داستان جنجالی و پرماجرا که همه دارن دربارش حرف میزنن، همین الان و حتما روی ویدیوی بعدی کلیک کن تا جا نمونی.